الان که باید بقالم آقا سلام این بنده گردن بند اسم فونم بود من میرم
اینجاش ما خریدار نیست خوش آمدید. خوش اومدید جنسی عطر دیگه داداش موقع نمیخریم شما سلام اداره گرفتار یه لحظه اینجا پارچی جهانی سلام داداش در قضیه اعتراضات استرالیا گفت ما دیگه با ایران خود بعد جای باب درست همه طوره به تانه از سعودی سلام بفهم خیلی خوش اومدید تشریف بیارید
باشون مامان دیگه الماتي ماسم خشاج خیلی خشاج سلام خسته نباشید نشان رئیس هستی شد رفت مسافره ها میشه برادر برو کوچولو واسه جوون خوش اومد. مثلا برای همه یک صفحه نوشته مثلا برای شما یه سه ساعتی دستگاه گردش مثل دامادم مثل عرق داداش خسته نباشی اومدی سلام یه لحظه
لاستیک